سلام. میخوام باقالیایی که گرفتم و از غلاف در آوردم و شستم میخوام بلانچشون کنم. آبم جوشیده، باقالی من میریزم داخل آب جوشیده، میذارم به مدت 3 دقیقه داخل آب جوش بمونه. کف باقالیمون رو جمع میکنیم. میذارم 5 دقیقه داخل آب یخ بمونه. میذارم آبش بره، بعد بسته بندی کنم. بعد از اینکه گذاشتم آبش کشیده شد، یعنی آبش رفت، توی کیسه های زیپدار میریزم. هواشو خالی میکنم، درشم میبندم. اینم بلانچ کردن باقلامون. این روش هم امتحان کنید. نوشه جان.